و این موضوع بسیار مهم، موضوع دجال است. دجالی که عقل بسیاری ها را ربوده است، دجالی که بزرگترین علمای عصر 20 و عصر 21 در اطراف پیدا شدن و نشدن او، در اطراف حیات او، در مسئله آن که چی نوع ظهور میکرده باشد بحث های بسیار طولانی کرده اند و بنی بشر خاصتا مردم مسلمان را تحذیر داده اند. الحال انشاءالله صحبت میکنیم که این دجال چی کس است، کی پیدا شده است، کی ظهور میکند، چی نوع از جانبی که به دستی که به قتل میرسد و بنی بشر از شر او نجات مییابند. ببینید فتنه دجال به حد سخت است، به حد شدید است که رسول الله صلی الله علیه و سلم دعا میکردن پیوسته و ما و شما را تعلیم به دعا میدادند. اللهم انی اعوذ بک من فتنه المسیح الدجال. پروردگارا من به تو پناه میبرم از برای خود و از برای امت خود از شر فتنه دجال. چرا دجال پیامبر صلی الله علیه و سلم مسیح خوند؟ زیرا این دجال بدبخت دعوای مسیحیت نیز کرده است، میگوید من مسیح هستم، به زبان یهودی ها مشیخ. حالی با یهودی ها صحبت کنه اونا میگن ما منتظر همون مسیح هستیم، مسیحی که بنی اسرائیل پادشاهی تمام عصر زمان ها میکند و دنیا را فقط برای بنی اسرائیل آماده میکند. امروز ما برای پیشواز همون مسیح تمام سعی تلاش ها را به خرج داده ایستاده ایم. چرا مشیخ میگن؟ برای آنکه این بدبخت دجال دعوای مسیحیت نیز کرده است و متاسفانه این بنی اسرائیل که پیامبر محبوب خدا عیسی مسیح انکار کردند و با انکار عیسی مسیح و با پیغمبر کشیش و این بدبخت ها به غضب خدا گرفتار گشتند، تا هنوز را قبول ندارند. هنوز هم حضرت عیسی را همچون مسیح نمیدانند. نعوذ بالله هنوز هم حضرت عیسی را حرامزاده میگویند. از این خاطر اینا مغضوب علیه هستند. خدای تعالی در قرآن میگه که اینا مغضوب علیه هستند، به غضب خدا گرفتار شدگانند. از این خاطر پیامبر صلی الله علیه و سلم در وقت دعا از خدا التجا کرد که انی اعوذ بک من فتنه المسیح الدجال. با تو پناه میبرم از فتنه مسیح دجال، یعنی همون دجالی که دعوای مسیحیت میکند. خب این دجال چی کس است که پیامبر به این بزرگی، به این مرتبه، حبیب خدا، سرور و رهبر کائنات محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم از شر او به پروردگار بزرگ خود پناه میبرد. در حدیث آمده است، حدیث امام بخاری و امام مسلم روایت میکنن، لفظ از مسلم است. حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم بر روایت از انس ابن مالک فرمود ما من نبی الا وقد انذر امته الاعور الكذاب. هیچ پیغمبر در تاریخ بشر نگذشته است مگر اینکه امت خیش را از شر دجال که اعور کذاب است بیم خوف دادند. تمام پیغمبران، هر پیغمبری در تاریخ گذشته است از شر، از فتنه مسیح دجال قوم خود، مردم خود تعلیم داده است، ترس داده است که هش تو را در سر تو بگیره که بدبخت میبرویه. الا انه اعور و ان ربکم لیس باعور. پیغمبر ما و شما را تحذیر میده، ما و شما را که عصرها بعدی حیات با سعادت آن پیامبر بزرگوار به دنیا میاییم که آگاه باشید که این دجال اعور است. این بدبخت یک چشمش نابینا هم بگیم میشوه، کج هم بگیم میشوه، یعنی که یک چشمش مثل انگوری که تافیه هست، انگوری پژمرده شدگی، همه خیلی خشک شدگی هست. در صورت که پروردگار شما جمیل است، پروردگار شما بی نقصان است. و این بدبخت
این اشاره به چی است؟ یعنی همین بدبخت اعور یک زمان دعوای خدایی میکند و او امت قومهایی که بعد پیدا میشوند و متاسفانه سواد ندارن، علم ندارن، او به سعادتایی که در نزد بتها سجده میکنن، ها مبادا فراموش نکنه، مبادا فن نخره که خدای بزرگ شما سبحان است، به نقصان است، جمیل است، در صورتی که بدبخت اعور چشمش مکتوب بین عینیه کافر، در میان ده چشمش ثبت شدگی، در میان ده چشمش کافر. پیامبر ما را تحذیر میته، در زمان پیغمبر که پیدا میشد حضرت خود بیان میکرد، همه را خودش میدونست، اما ما و شما را تحذیر داده است که اگر ما بود چنین شخص پیدا شد خشرو نگاه کنه. البته اگر مسلمان حقیقی باشد همه کلمه ها را در بین ده چشمش میخونه کافر. جای دیگر از امام مسلم روایت شده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود الدجال ممسوح العین، دجال ممسوح العین، یک چشمش آسیب دیدگی ای. اعور العین الیمنا بروایت ابن عمر و اعور العین الیسرا بروایت حذیفه. بر روایتی که از حضرت عبدالله ابن عمر اومده است چشم راستش عیب داره، علت داره، اما در روایتی که از حذیفه ابن یمان اومده است چشم چپش علت داره. و مکتوب بین عینیه کافر ثم تحجاها کاف فا را، میگه در میان چشماش کافر نوشتگی، بعد برای مردم بی سواد با شرحش داد، حرفکیش کرد، گفت حرف کاف است، حرف فا است و حرف را. یقرأه کل مسلم، هر کسی مسلمان باشه او را میخونه، اگر سواد هم که نداشته باشه مسلمان باشه خوندش میتونه. خب در میان علما در مسئله آن که آیا این دجال هست یا بعد پیدا می شود در آخر زمان اختلافات به نهایت زیاد هستند. بعضی از علما میگویند که دجال الکی هست، عمل کرده ایستاده است، اما حالی زمان آشکار ظاهر شدنش نیست، یعنی آشکار ظاهر گشته و نعوذ بالله دعوای مسیحیت و بعدا دعوای خدایی نکرده است. بعضی دیگر میگن نه، دجال فرزند زمان خود است، در عصر خود، در زمان خود، اما قبل از وقوع قیامت تولد می شود. زیرا پیامبر صلی الله علیه و سلم او را جوان گفته است، گفته است انه شاب قطت، دجال یک جوان است، جوانی جنگلموی، موشای سرش مونه، ای شدید و جعده، موی سرش بسیار جنگله است، جوان است. در بعض روایات اومده است که جوانی 30 ساله است. پس میگن اگر تولد شده باشه بعد این چند ساله شده کی پیدا می شود، کی ظاهر می شود. یک عالم تحقیقات بسیار زیاد برده است، واقعا بزرگا گفتن اسم هر چیزی تو از دانا شنو، سر رمزی علم الاسما شنو. بعضی علمای هستند که برزم علم دانش خدای تعالی براش ذکاوت داده است، عقل فراست داده است، بعضی چیزها را به همدیگر قیاس کرده و فکر عقیده شون هم میگن، یعنی که برزم علم عقل هم دارن، زیرکی هم دارن، جهان بینیش هم وسیع است، وسیعتر میبینن، از همه چیز آگاهتر هستند. واقعا هم همین است در حیات. اگر ببینه دو پروفسور است، یک نفرش هم میبینی خیلی زیرکتر است نسبت دیگرش، اگر چند هر دوش در درجه علمی برابرن، پروفسورن، اما یکیش میبینی بسیار زیرک است، بسیار با فراست است، خوش صحبت است، در صورت یک نفر دیگرش بسیار احمق ابله است، با وجود یا که دعوای پروفسوری میکنن. زیرا که جهان بینی مردم از هم دیگر تفاوت دارد، عقل تفکر مردم از هم دیگر تفاوت دارند. در روی دنیا دو برگ به یک شکل یک صورت نیست. از کجا میتواند در دنیا دو مرد و یک عقل یک تفکر باشد؟ هرگز نمیشود.